اینجا هوا کاملا زمستانی، هوا بسیار سرده. چی یک چشمه یک از دل سنگ بر میشه دیدی؟ این طبیعیه دیگه نه؟ خارج کوهی. خارج کوهی. بله. خارجای کوهی داره به اندازه تقریبا 20 سال. آخر دره خرسخو به این قسمت ده امروز تاریخ 4 سور 1405 است. همونطور که میبینیم درده مکمل برفه، هوا کاملا زمستانی اما کم و بیش بارندگی، هوای بسیار عالی و دیدنیه دیگه. شما ببینین و از این آب و هوا لذت ببرید. Afghanistan, where the river finds its will, through silent valleys and dusty roads. آبشارهایی که از دل کو می جوشد، بسیار قشنگ. شما ببینین دوستا منتظر وروده. بفرمایین بفرمایین. چی یک چشمه یک از دل سنگ بر میشه دیدی؟ باش که ما کم کم بریم بالا. همین تو مقصد رفتن کمی جرأت کار داره. اینجا هوا کاملا زمستانی، هوا بسیار سرده و چشمسار بسیار قشنگ هم است. شما رو باید نشان بدم. یا شما فکر کنین یا از یک جای همون که مید روان. چی یک آبی؟ به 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 به. چی یک آبی؟ زلاله. این از قسمت این طبیعیه دیگه نه؟ عزیز کاملا طبیعی از زیر آب برو میشه. آب بخورم از این آب باید خورد. چشمه که کاملا طبیعی از بغل از کومه کو اینمی تو فقط از زیر سنگ یک جای یه فوران او فراوان. عزیز دوستان گرامی، در آخر دره خرسخو رسیدیم. بله. که یک مکان بسیار زیبایه. قسمی که در تصویر میبینید بالای دیکو هنوز برف باقی مانده و طرف پایین چه
درخت‌ها در گله. وقتی پایین‌تر که بری از گل درخت‌ها شیشته. خوبی اینجاییه که در فصل تابستان نزدیک باد اینجا بسیار موقعیت بسیار خوبه باشه، تفریح باشه. چکر که مردم باید و مسیرش هم از دان سیاخاک جدا میشه، نه؟ از دان سیاخاک جدا میشه. واقعا یک جای خوبه دوستا. اینال شما ببینید باید بریم این طرف وکیل صاحب. بله. چقدر طبیعت دیگه این روف دیده؟ این روف یعنی دیگه جاهای دیگه باشه باز میکنه ما نمیکنیم جلو باشه. نه. وکیل صاحب اینجا طبیعت بسیار زیبایه. دقیقاً. که خانه‌های مردم هم نیست، نه؟ یک مکان آرامه برای تفریح، برای گردش، برای چکر که مردم همراه دوستای خوبای همراه فامیل خوبای یک مکانی موقعیت بسیار خوب و عالیه. دقیقاً. ولی اینا باید بریم دوستا ببینید که اینا در کابل یا در قندار یا در جلال آباد باشه، نه یا مزار. آفرین. گرم اونجا. هوا گرمه. یخ خوب شده اینجا. نباشه ما این کدا بخشی برای چی بودیم؟ گرمی. تن آوردیم. بله. تن آوردیم. یعنی طرف از این کوی بابا شروعی گرمید شروعه. اون طرف بامیان، طرف غرب افغانستان، ها این طرف ایران اینجا مره. فهمیده؟ بله. دوستان ببینید که از هر درزی اینا سنگار سنگور وکیل دانه رودخانه هم پر از آبه مثل که از هر شبه که یه طریقی آب باشه خب؟ آره. ببینید که دو طرف بس مانده این آب از هر شبه که آبگوره واقعا دیدنیه این طرف دیگر رو هیلت نیست پایین اینه دوستا در اینجا باید حتما یک جای بسیار خوب شد اگر به کابل بیرون از کابل اینجا دیگه عجیب باش واقعا چشم مراجعه او برفه کجایا؟ تو قربان نکنه مقصد نرو بابا همه نه نری نه قربان قربانه فضای ابرالود و چنگ و غبار و سرسری که دیگه گمش که دیگه عالیه. بله دوستان میبینید خودتون که یک رودخانه بسیار پرآب و پرشان کیف میکنید عالیه نه؟ بله طبیعت هوا ابری و بارونی نه سرد نه گرم بسیار طبیعی حسی راحتی دارید. این صدای آوره که نمیگه نرماه آوره آب کنترل خوب داره. بله دیگه هر چی تعریف کنه باشه کمه. ماشاءالله چی حالا با خدا چی جایه نه؟ او عزیز سلام. وعلیکم بابا خوبی؟ بخیر حال احوال شما خوبه سلامت وکیل صاحب خوبی اینجا ایه که از خانه های مردم دوره و مزاحمت برای فامیل و برای مردم محالیم نیست. دیگه اینی که میبینید بسکوچا آمده بله برپانی نری خطرناک بسکوچا آمده زمین تخیره شده سر گواه میگه و بلندی نشان داده بودن این تو شکلی هم زیاده بله
یک چیز ما به نام سلای میگیم یا قارچ. خارج کوهی. قارچ کوهی. بله. قارچای کوهی داره به اندازه تقریبا 20 سال. ما یک چند تا را در پایین دیدیم. دیگه در تو بالا ندیدیم که ما هم پیدا کرده میتونیم یا نه. خب زحمت تو میکشیم پناه و خدا. انشالله که دوستان لذت ببر از این ویدیو بله و در اینجا بیایه تا که یک سفر لذت بخش و خوش داشته باشد. بله دستون بگی بالا. یک طبیعت زیبا و تمیز و گلهای رنگارنگ. اون در بالا گلهای تقریبا بنفشه. ما دیگه میریم اونجا را براتون نشان بدیم که چی هست. دره واقعا زیبایه. ولی فصل بهار اینجا واقعا آدم لذت میبره از طبیعتش. او ماشاءالله نویو ای نه ای
یک آب هوایی مقصد برشیدو خیلی سخته ده اینجا نه گل قرغنه رسیدیم درخت های قرغنه است در این منطقه قرغنه بسیار زیاده آقا دیگه بیاین بخیر